سلام، نام من نگینم. امروز موضوع درسی ما درباره حسیات. آدم چه حس میکنه؟ بسیاری وقتا من شما میگم از طرف خودم I am درباره من خود من چه حس میکنم، بعد چه عوض میکنیم در آخر من شما میفهمونم. مثال درباره گفتگو درباره حسیات یا که احساسات یا که احساسات وابسته است که شما ای کدام ولایت هستی، کدام زبان مثال شما استفاده میبرین. لیکن من از طرفی مثلا دختر دوشنبه، من دوشنبه تولد شدم، در دوشنبه کلان شدم، برای همین من خیلی که خودم تاجیکی را میدونم یاد گرفتم، همه خیلی شما رو میفهمونم. با زبان انگلیسی ما چی میگیم؟ Talking about feelings، گفتگو درباره احساسات یا احساسات، همین موضوع. یکم جمله مثلا من میگم که من مثلا غمگین هستم. چه من میگم من غمگین هستم؟ I am sad. I'm sad. I am sad. مثلا شما که غمگین باشه شما هم میگین. دویمش مثلا چه میگم که من خسته هستم؟ I am tired. I am tired. چه من میگم من خوشحال هستم؟ I am happy. I am happy. I am worried. چه میگم که من گرسنه هستم؟ من میگم I am hungry. I am hungry. یا که مثلا چه بگم که من تشنه هستم؟ I am thirsty. I am thirsty. یعنی من تشنه هستم. با مثال یک دیگه مثال من چه بگم که من غضبناک هستم؟ I am angry. I am angry. مثلا غضبناک که باشه همه خیلی میگن. یا که چه بگم که من گمران هستم؟ من گمران هستم میشه I am confused. I am confused. با یک دیگه مثال میگم من مریض هستم. I am sick. میتونه گفتن I am sick. I am ill. I am unwell. سه خیل میشه. مثلا کدام شکی خوین همون را استفاده میبرین. یا که مثلا میشه هیجان زده. چه میشه با زبانی انگلیسی گفتن I am excited. یک خبری خوب شما در یکون کس بگه اگه میگه I am excited. اوکی. با یک تا دیگه مثلا بگم اگه که من حیران هستم. چه میگم من حیران هستم؟ I am surprised. I am surprised. یا که یک تا دیگه میگم چه من ترسان هستم یا ترسیده هستم. میگم I am scared. I am scared. ناراضی هستم یا ناامید هستم. با زبانی دری هم میشه گفتن میگن I am frustrated. I am frustrated. با یک تا دیگه هسته که مثال اگر شما بگین که نکی خیلی بد هسته، من میخوام شما بدونین اگر یک کس بگه که مثلا اگر که من با دوستانم گپ زنم یک کس مرا غضبناک کرده، من میتونم گفتن I am pissed off. I am pissed off. لیکن در گفتگوی یگان آدمی چه گم مدیرتون کتی آدمی ناشناس کتی شما خیلی حرف نمیزنید، لیکن دانستنتون مثال شرط هسته. من اینا استفاده میبرم وقتی که با همکارایی که خیلی دوست هستم یا که آدمایی که من خوب میشناسم، من با اونا میتونم همین و جمله را استفاده برم. لیکن شما حرکت کنین که فقط آدمایی که خیلی خوب شناس هستین با اونها همین را میتونین استفاده برین. لیکن آدمایی که ناشناس هستین یا یگان پروفشنال کپاسیتی باشه اگر یا که در جای کار یا که یگان کدی التماسی را استفاده نبرین که این چی هسته؟ رود هسته. یعنی که برای آدمای با مدنیت با تربیه این خیلی چیزا رو استفاده نمیبرن. که من میخواستم که شما بدونین معناشه که اگر یک از شما دهمی را بگه شما مضمون فهمین که مضمون این چیه. یعنی که شما باید خیلی غضبناک باشین که همین را استفاده برین. با یک تا دیگه میخواستم شما را بگم که مثال وقتی که شما خودتون میتونه گفتن همین کلمه ها را شما میتونین استفاده بردن برای که اگر بگم که I am برای she is, he is, they are, we are. مثلا ما شما در درس گذشته ما شما فهمیدم که چه اونا را استفاده میبرین.